زنها 2 برابر مردها افسرده میشن، ولی مردها 3 برابر زنها به خودکشی فکر میکنن. یکی دلیل اصلیش اینه که مردها نمیتونن توی احساساتشون حرف بزنن، انباشته میشه تا اینکه بالا میارن. آقایون تو فرهنگ ما مخصوصا، البته این یک چیز جهانیه ها، همون جوری که میگن گریه کردن آقایون بده، نمیدونم ظرف شستن آقایون رو بد میده، فمینیستایی که نسبت به ما نقد دارن. من اوکی ام که برم ظرف بشورم، من خیلی با این قضیه اوکی ام که خونه رو جارو برقی بزنم، ولی این کار زنونه ای نیست. شما داری برای نظافت خونه تلاش میکنی. بحث اینه که وقتی اینها ضد ارزشه تو فرهنگ شما، تو بیان کردن احساسات منفی هم میشه نشانه ضعف. تو توییتر خانم توییت میزنه خیلی امروز حالم بده، فقط یک کمی حالش بده، همین، فقط دقت کنید به این. 4 نفر میگن وای عزیزم چی شده بگو ما کمکت بدیم. می‌نویسم امروز مثلا ریده شده تو زندگی. رفیقاش یکی دلیل خودکشی همینه. تو میتونی ببینی صحبت اصلا ضعف نیست. هر موقع احساس کردید که این حس رو دارید راجبش حتما صحبت کنید.